أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ये पंजुम मसीह अय्यदहुल्लाह ताला बिनसर अज़ीज़ पस از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند حوادثی از زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که یا به مناسبت جنگ بدر رخ داده یا بلا فاصله پس از آن ذکر می شدند. از جمله این حوادث ازدواج پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با حضرت عایشه است که در اینجا به آن اشاره می کنم. روزی پس از رحلت ام المؤمنین حضرت خدیجه خوله بنت حکیم که همسر حضرت عثمان بن مظعون بود نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد و گفت یا رسول الله آیا نمی خواهید ازدواج کنید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند با چه کسی؟ او پاسخ داد اگر بخواهید می توانید با دختر باکره ازدواج کنید، اما اگر قصد ازدواج با بیوی را دارید این هم ممکن است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند باکره کیست؟ به او گفتند عایشه بنت ابی بکر است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند بیوی کیست؟ او پاسخ داد او سوده بنت زمع است. او ادعای شما را هم پذیرفته است و از شما پیروی می کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت خوله فرمودند برو و با خانواده هر دو درباره من صحبت کن. حضرت خوله پس از کسب اجازه از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفت و ابتدا به منزل حضرت ابوبکر صدیق رفت تا درخواست ازدواج حضرت عایشه را مطرح کند. حضرت ابوبکر در خانه نبودند، اما همسرش حضرت ام رومان حضور داشت. حضرت خوله با او صحبت کرد و به ایش تبریک گفت ای ام رومان، خداوند متعال چه نعمت باور نکردنی به شما داده است. او پرسید این چه نعمتی است؟ حضرت خوله پاسخ داد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مرا پیغام عقد با عایشه فرستاده است. ام رومان گفت پس باید منتظر بازگشت ابوبکر باش. پس از اندکی حضرت ابوبکر به خانه بازگشتند و حضرت خوله همان مطلبی را که به ام رومان گفته بود به حضرت ابوبکر گفت. حضرت ابوبکر پرسیدند خوله به ما بگو این چه نعمت است؟ حضرت خوله پاسخ داد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مرا پیش شما فرستادند و من پیغام عقد برای عایشه آوردم. حضرت ابوبکر با شنیدن این سخن گفت آیا ازدواج عایشه با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حلال است؟ او دختر برادرش است. حضرت خوله فکر کرد و پس از آن بازگشت. این اظهار نظر حضرت ابوبکر را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیان کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند برگرد و به او بگو که من برادر اسلام تو هستم و تو از آن منی. من قانونا اجازه دارم با دختر شما ازدواج کنم و
هیچ ایرادی ندارد. حضرت خولد دوباره برگشت و به حضرت ابوبکر این مطلبی را گفت. حضرت ابوبکر گفتند صبر کن و از خانه خارج شدن. حضرت رومان میگوید مطعم بن عدی برای پسرش برای عایشه درخواست عقد داده بود. به خدا قسم ابوبکر هرگز قولی نداده است که خلاف آن قولی کرده باشد. از این رو حضرت ابوبکر نزد مطعم بن عدی رفتند و همسرش الفتا نیز با او بود. این زن گفت ای ابن قحافه، اگر پسرمان را به عقد دخترت در بیاوریم شاید به او اجازه بدهی که به دینی که تو پیروی میکنی قبول کند. حضرت ابوبکر به مطعم بن عدی گفت آیا شما هم همین نظر را دارید؟ از زن و شوهر پرسید. او پاسخ داد من همان را میگویم که او گفت. حضرت ابوبکر از مطعم گذشت و خداوند غم و اندوه این وعده را از دل او زدود. وقتی گفت پسرشان مسلمان نمی شود، آن پیشنهاد ازدواج تمام شد و ناراحتی او برطرف شد. برای ارسال پیشنهاد هماهنگی کرده بودند که در حال بررسی بودند، اما کار تمام شد. سپس حضرت ابوبکر به حضرت خوله گفت حتما برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیام مثبت بفرست. سپس حضرت خوله به آن حضرت پیام داد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با حضرت عایشه ازدواج کردند. این واقعی در مسند احمد بن حنبل ثبت شده است. حضرت عایشه نقل می‌کند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از ازدواجشان گفت تو قبل از ازدواج 2 بار در خواب به من نشان داده شده بودید. فرشته ای را دیدم که تو را در یک تکه ابریشم حمل می کرده. در روایتی دیگر آمده است و گفت که این همسر مطهر شماست. از او پرسیدم پارچه ای را بردارید. آن را برداشت. دیدم شما هستید. گمان کردم که اگر این از جانب خداوند متعال است حتما آن را برآورده خواهد کرد. سپس تو در خواب به من نشان داده شدید در حالی که تو را در یک تکه پارچه ابریشمی حمل می کردند. من گفتم پارچه ای را بردارید. پارچه را برداشت. من دیدم تو اونجا بودی. سپس گفتم اگر این از جانب خداست حتما آن را برآورده خواهد کرد. این روایت از حضرت عایشه در صحیح بخاری اومده است. در کتاب الاستیاب که مشتمل بر احوال صحابه است از حضرت عایشه نقل شده است که میگویند روزی حضرت ابوبکر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند ای رسول خدایا چرا همسرت را به خانه‌تان نمیبرید؟ ای رسول خدا چرا همسرت را به خانه‌تان نمیبرید؟ آن حضرت با حضرت عایشه عقد کرده بودند اما هنوز به خانه‌اش نبرده بودند. حضرت ابوبکر پرسیدند چرا به خانه‌تان نمیبرید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند به سبب مهریه. حضرت ابوبکر 12.5 اوقیه به آن حضرت دادند. 1 اوقیه معادل 4 درهم است و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این مبلغ را به منزل ما یعنی مهریه فرستادند. در رابطه با سن حضرت عایشه در زمان ازدواج بین مورخان سیر نویسان و محدثان بعدی اختلاف نظر وجود دارد و دیگران نیز به همین دلیل ادعاهایی را مطرح می کنند. اما اصولا وقتی حضرت عایشه ازدواج کرد از نظر سنی هیچ چیز غیر عادی نبود که باعث شود مردم آنجا انتقاد یا ادعایی کنند. اگر واقعا اتفاق خارق العاده‌ای رخ میداد منافقان و مخالفان به شدت اعتراض می‌کردند، اما در هیچ کتابی به این موضوع اشاره نشده است. در رابطه با کتبی که در آنها سن حضرت عایشه بسیار کمتر از معمول ذکر شده است، حق و عدل حضرت مسیح موعود علیه السلام آنها را سخنی بی اساس گفته‌اند. آن حضرت فرمودند روایات 9 ساله بودن حضرت عایشه سخنان بی اساسند. این نه در حدیثی و نه در قرآن ثابت شده است. حضرت میرزا بشیر احمد در رابطه با ازدواج حضرت عایشه بیان می کنند
پس از رحلت حضرت خدیجه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با حضرت عایشه ازدواج کردند. این سال دهم نبوی و ماه شوال بود. در آن زمان حضرت عایشه 7 ساله بودند. با این حال حتی در آن زمان به نظر می رسد که رشد و تکامل او به طرز چشمگیری رشد کرده است. در غیر این صورت دلیلی نداشت که خوله بنت حکیم این ازدواج را پیشنهاد کند و او را همتای مناسبی برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بداند. به هر حال او تا آن زمان به بلوغ کامل نرسیده بود و به همین دلیل اگرچه نکاح خوانده شده بود اما به خانه بخت نرفته بود و همچنان با والدینش زندگی می کرده. اما اکنون در سال دوم هجری پس از گذشت 5 سال از اعلام ازدواج در سن 12 سالگی به بلوغ کامل رسیده بود. به خاطر همین خود حضرت ابوبکر به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شدند و خواستار ازدواج شدند. بر این اساس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مهریه دادند و در ماه شوال دوم هجری قمری حضرت عایشه از خانه پدر و مادرش به خانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد. این روایت بر اساس تحقیق حضرت میرزا بشیر احمد بیان کردم، اما برخی از مورخان سنش را از این هم بزرگتر ذکر کرده اند. در آن زمان مادر حضرت عایشه در حومه مدینه در محلی به نام السنه سکونت داشتند. زنان انصار در آنجا جمع شده و حضرت عایشه را برای ازدواج راستند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خود به آنجا رفتند و پس از آن حضرت عایشه را ودا گفتند و به خاندان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد. حضرت میرزا بشیر احمد در خصوص صفات حضرت عایشه می نویسند: حضرت عایشه علی رغم سن کم ذکاوت و حافظه کاملا چشمگیر بود و تحت تعلیم و تربیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به طرز شگفت انگیزی با سرعتی فوق العاده رشد کرد. در واقع هدف پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از آوردن او به منزلش در این سن کم همین بوده است تا بتواند او را از سنین پایین مطابق میل خود تربیت کند و او بتواند طولانی ترین فرصت ممکن را برای ماندن در تربیت آن حضرت داشته باشد تا برای کار حساس و با شکوهی که بر عهده همسر یک پیامبر شریعت گذار قرار می گیرد انجام بدهد. اینطور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در این امر موفق شدند و حضرت عایشه در اصلاح و تعلیم و تربیت زنان مسلمانان چنان خدمتی کردند که در تاریخ جهان نظیر ندارد. بخش بسیار بزرگ و قابل توجهی از احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر اساس روایات حضرت عایشه است. در واقع تعداد روایات او به تنهایی به 2010 می رسد. سطح علم و درایت و درک عمیق او از دین به حدی بود که برجسته ترین اصحاب او را به مقام مرجعیت پذیرفتند و از لطف او بهره مند شدند. حتی در روایات آمده است که پس از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اصحاب با یک موضوع علمی مواجه نشدند که حضرت عایشه پاسخی برای آن نداشتند. در روایتی از عروه بن زبیر آمده است که در علم قرآن کریم و در علم ارث و در علم حلال و حرام و در علم فقه و در شعر و در طب و در علم روایات العرب و در علم شجرنامه عالمی بزرگتر از حضرت عایشه ندیدم. او در فضیلت و رضایت از چنان مقام و منزلتی برخوردار بود که یک بار اتفاقاً از جایی 100,000 درهم دریافت کرد و قبل از غروب آفتاب تمام آن را با این که چیزی نداشت صدقه داده بود، در حالی که آن شب در خانه خودش غذا نداشت. به خاطر همین صفات بسیار ستودنی داشت که حتی در عصر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز
ویژگی های شکوه و جلال خود را نشان داده بود و حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وی را بسیار دوست داشتند. یک مورد حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم گفتند در میان مردان الگوهای بسیار عالی وجود داشته است، اما در میان زنان بسیار اندک است. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آسیه همسر فرعون و مریم دختر عمران را نام بردند و ادامه دادند: عایشه بر زنان مانند سرید که بهترین غذاهای عربستان بر سایر غذاست برتری دارد. یک بار برخی دیگر از همسران بزرگوار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از حضرت عایشه شکایت کردند، ولی او سکوت کرد. اما چون همسرانش اصرار کردند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: با این شکایات چه کنم؟ تنها چیزی که می‌دانم این است که در لحاف همسر دیگری از خدای خود وحی نمیگیرم، بلکه اغلب در لحاف عایشه وحی را دریافت میکنم. خدای مهربان چه همسر و مقدس و مطهر بود که دارای این صفات بود، و چه مقدس بود شوهری که ملاک محبت خانگی او چیزی جز تقدس و پاکی نبود. همچنین در احادیث آمده است که سعود بنت زمعه در زمان آخر زندگی خود نوبت خود را به حضرت عایشه داده بود. اینطور حضرت عایشه فرصت مضاعفی برای بهره مندی از مصاحبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دست یافت، زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به تعلیم و تربیت حضرت عایشه اهمیت ویژه‌ای داشتند و از آنجایی که او شایسته این کارم هم بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با توجه به سن و ویژگی‌های خود این پیشنهاد سعوده را پذیرفت. با این حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از آن نیز مرتباً به زیارت حضرت سعوده می رفتند و مانند سایر همسرانش نسبت به آن حضرت سعوده بنت زمعه محبت می کردند و بهش آسایش فراهم می کردند. در مورد سواد حضرت عایشه اختلاف است، اما در روایتی در بخاری ثابت می شود که در اختیارش یک نسخه خطی از قرآن کریم بوده است که از آنجا شخصاً آیات مختلفی را برای مسلمانانی از عراق املا کرده است که حداقل نشان می دهد که او در حقیقت می توانست بخواند. به احتمال زیاد پس از ازدواج او نوشتن را آموخته است، هرچند مورخان مختلف گفتند که او قادر به نوشتن نبود. پس از رحلت پیامبر اکرم حضرت عایشه کم و بیش 48 سال عمر کرد و در سال 58 سال هجری در ماه رمضان دار فانی را ودا گفت. در آن زمان او تقریبا 68 سال داشت. حادثه دیگری که در زمان حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و بلا فاصله پس از جنگ بعد رخ داد در رابطه با دخترش حضرت زینب است. او در مکه بود و سپس به مدینه مهاجرت کرد. ابوالعاص بن ربیع داماد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جنگ بدر به اسارت مسلمانان درآمد. همسرش در آن زمان در مکه بود و گردنبند خود را که مادرش حضرت خدیجه به مناسبت عروسی به او هدیه کرده بود به عنوان فدیه برای شوهرش فرستاد. کسی که این گردنبند را آورد برادر ابوالعاص عمر بن ربیع بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وقتی گردنبند را دیدند بسیار اندوهگین و متأثر شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به اصحاب فرمودند: اگر صلاح می‌دانید شوهر زینب را آزاد کنید و این گردنبند را نیز برگردانید. اصحاب عرض کردند: یقینا یا رسول الله. و اینطور ابوالعاص آزاد شد و گردنبند حضرت زینب نیز به او بازگردانده شد. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ابوالعاص را به این شرط آزاد کردند که به محض رسیدن به مکه به حضرت زینب اجازه دهد به مدینه هجرت کند. ابن اسحاق میگویند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از آزاد شدن به مکه زید بن حارثه و یکی دیگر از یاران انصار را فرستادند تا در بطن یجاج بمانند. بطن یجاج در 8 مایلی مکه قرار داشت
پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به آنها دستور دادند تا زینب در آنجا بماند و پس از آن با او همراه شوند و او را نزد خود بیاورند و بنابراین آنها بلا فاصله به راه افتادند. این حادثه تقریبا 1 ماه پس از جنگ بدر رخ داد. ابوالعاص با ورود به مکه به حضرت زینب اجازه داد تا نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برگردد. سپس به تهیه عزوقه سفر پرداخت و حضرت زینب میگوید مشغول تهیه عزوقه سفر بودم و هند بنت عتبه به من گفت ای دختر محمد، شنیدم که میخواهی نزد پدرت بروی. با این حال بهانه ای آوردم تا صحبت را به جای دیگری منحرف کنم، اما با شنیدن این سخن گفت ای بنت این گونه رفتار نکن. اگر به عزوقه نیاز داری که بتواند در سفر به تو کمک کند یا به پولی نیاز دارید که به وسیله آن بتوانی به پدرت برسی، پس من هر آنچه را که نیاز داری دارم. درخواست من رد نکنید. زنان مانند مردان در دل خود نفرت و کینه توزیع ندارند. حضرت زینب میگوید من معتقدم وی از روی اخلاص این حرف را زد، ولی من از او ترسیدم و بهانه ای آوردم. ابن اسحاق میگوید حضرت زینب مقدمات سفر را فراهم کرده و چون مقدمات خود را به پایان رساند، برادر ابوالعاص کنانه بن ربیع سواری به او هدیه کرد و خود کمان و نیزه در دست گرفت و به راه افتاد. حضرت زینب در حالی که هنوز روز بود و حضرت زینب در کجاوه نشسته بود، هنگامی که قریش از این موضوع مطلع شدند به جستجوی او پرداختند و او را در زیتو پیدا کردند. زیتوی دره معروف در مکه مکرمه است که حدود 0.5 مایلی از مسجد الحرام فاصله دارد. حباب بن اسود فهری ابتدا جلو رفت و سواری را به نیزه خود ترساند. حضرت زینب که حامله بودند و در نتیجه سکت شدند و پس از آن برادر شوهرش تیری بیرون آورد و نشست و اعلام کرد که اگر کسی پیش از او بیاید هدف تیرهای او می شود. در روایت آمده است که حبار با نیزه خود به سواری زد که حضرت زینب بر صخره افتادند. همانطور که حامله بود این باعث سکت او شد. با این حال مردم با دیدن این ماجرا برگشتند و در این هنگام ابو سفیان و سران قریش آمدند و گفتند ای جوان، تبا ما سخن نگویی، تیری شلیک نکن. بنابراین شلیک را متوقف کرد. ابو سفیان گفت آنچه کردی درست نبود. شما این زن را در روز روشن می آورید در حالی که از وضعیت ما و کارهای محمد صلی الله علیه وسلم کاملا آگاه هستی. وقتی دکتر محمد را در روز روشن جلوی همه می آوری، مردم فکر می کنند که ما ذلیل رسوا شده ایم و ضعف و ناتوانی ما آشکار شده است. وی در ادامه گفت به جانم قسم، ما نه نیازی به جلوگیری از او داریم و نه احساسات شدیدی به این صورت داریم. بهترین اقدام این است که او را پس بگیریم. وقتی شرایط تغییر کرد و اوضاع بهتر شد و مردم فهمیدند که ما او را برگردانده ایم، می توانید مخفیانه او را نزد پدرش ببرید. بر این اساس کنانه موافقت کرد و به نقل از ابن اسحاق حضرت زینب چند روز در مکه ماند. پس از آن که مردم از ماجرا باز گفتند، حضرت زینب را در شب به حضرت زید و یارانش سپردند. حضرت زینب را در تاریکی شب به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آوردند. امام بیهقی ماجرای هجرت حضرت زینب از مکه را از حضرت عایشه نقل کرده است و میگوید پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم زید بن حارثه را با انگشتر خود به مکه فرستاد تا زینب را بیاورد. او خیلی زیرکانه انگشتر را به چوپانی داد و او آن را به حضرت زینب داد. با دیدن انگشتر آن را شناخت و از او پرسید که چه کسی این را به او داده است. گفت مردی خارج از مکه داده است. از این رو حضرت زینب شبانه به بیرون مکه رفت و پشت سر او نشست و حضرت زینب را به مدینه بازگرداند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرمودند زینب از همه دخترانش بالاترین مقام را داشت.
زیرا از من اذیت دیده شده است. حضرت میرزا بشیر احمد جزئیات این واقعه را در سیرت خاتم النبیین چنین نوشته‌اند: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مقام نقد فدیه با ابولاس شرط بستند که وقتی به مکه بازگشت زینب را به مدینه بفرستد. اینطور روح مؤمنی از خانه کفرها از کفر رهایی یافت. پس از مدتی ابولاس نیز مسلمان شد و به مدینه هجرت کرد و اینطور زن و شوهر دوباره به هم پیوستند. در مورد هجرت حضرت زینب نقل شده است که وقتی از مکه برای آمدن به مدینه حرکت کرد، چند نفر از قریش مکه به زور وی را پس گرفتند. وقتی او نپذیرفت، مرد بدبختی به نام حبار بن اسود بسیار وحشیانه با نیزه به او حمله کرد و ترس و شوک منجر به سکته جنین شد. در واقع در این موقعیت او چنان شوک عمیقی داشت که پس از آن هرگز نتوانست به طور کامل بهبود بیابد. در نهایت در این حالت ضعف و بیماری بود که او دچار مرگ نابهنگام شد. فعلا به همین اکتفا می کنم. الان می خواهم به دعا در رابطه با شرایط امروز دنیا یادآوری کنم. از چند روز گذشته جنگ بین حماس و اسرائیل ادامه داشته است که به دلیل آن شهروندان هر دو طرف عام از زنان و کودکان و سالمندان بدون هیچ تمایزی کشته می شوند یا قبلا کشته شده‌اند. اسلام حتی در زمان جنگ کشتن زنان، کودکان و کسانی را که به هیچ وجه در جنگ شرکت نمی کنند اجازه نمی دهد. این چیزی است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در موردش بسیار تاکید فرمودند. جهان میگوید و شواهد قاسی نیز نشان میدهند که حماس آغازگر این جنگ بودند و در کشتن شهروندان اسرائیلی مقصرند. علی رغم این که ارتش اسرائیل قبلا بسیاری از فلسطینیان بیگناه را به این شیوه کشته‌اند، مسلمانان همچنان باید بر اساس آموزه های اسلام عمل کنند. اسرائیل مسئول هر کاری است که ارتش انجام داده است و راه‌های مختلفی برای رسیدن به یک راه حل وجود دارد. اگر جنگی ضروری باشد فقط میتوان بین ارتش‌ها جنگید، نه با زنان و کودکان و افراد بیگناه. بدین خاطر اقدامات حماس اشتباه بوده است. آنها پیامدهای منفی بیشتری نسبت به پیامدهای مثبت داشتند. پیامدهای تمام اتفاقات رخ داده و جنگ باید محدود به حماس میشد و این در واقع همان چیزی است که جرأت و شجاعت واقعی را نشان می‌دهد. اما اکنون اقداماتی که دولت اسرائیل انجام می‌دهد نیز بسیار خطرناک است. انگار این وضعیت پایانی ندارد. تعداد بیشماری از زندگی بیگناه زنان و کودکان که از دست خواهند رفت غیر قابل درک است. دولت اسرائیل مدعی شد که غزه را به طور کامل نابود می کند و برای این کار بمب‌های زیادی ریخته است. شهر را خاکستر کرده اند. آخرین شرایط این است که آنها گفته‌اند بیش از 1 میلیون نفر باید غزه را ترک کنند و برخی واقعا شروع به ترک کردن. خوشبختانه هر چقدر هم که ضعیف باشد ولی سازمان ملل صدای خود را تا حدی بلند کرده و گفته است که این نقض حقوق بشر است و اشتباه است و مشکلات زیادی را به همراه خواهد داشت. همینطور اسرائیل باید در این دستور تجدید نظر کند. به جای اینکه قاطعانه بگوید که این اشتباه است، سازمان ملل صرفاً درخواست می کند. به هر حال بیگناهانی که در جنگ شرکت نمی کنند اصلاً تقصیری ندارند. اگر دنیا زنان، کودکان و شهروندان عادی اسرائیل را بیگناه می دانند، فلسطینی ها نیز به همان اندازه بیگناه هستند. آموزه های این اهل کتاب نیز می گوید که چنین قتل هایی جایز نیست. اگر ادعا می شود که مسلمانان اشتباه کرده اند، این افراد باید در رفتار خود نیز فکر کنند
در هر صورت ما باید خیلی دعا کنیم. سفیر فلسطین در انگلیس در اینجا یه مصاحبه تلویزیونی شاید با BBC انجام داد و در پاسخ به سوالی گفت که حماس یک گروه مبارز است، نه یک دولت، و هیچ ارتباطی با دولت فلسطین ندارد. وی در عین حال این سوال را مطرح کرد و به حق نیز چنین بود. اگر عدالت واقعی برقرار شود چنین چیزهایی رخ نمی دهد. اگر قدرت‌های بزرگ استانداردهای دوگانه نداشتند، استانداردهای دوگانه نداشتند، هرگز چنین بیقراری و جنگی در جهان رخ نمیداد. بنابراین اگر این معیارهای دوگانه حذف میشد، آنگاه چنین جنگی از بین میرفت. اینها همان چیزهایی اند که مدتی است در پرتو تعلیم اسلام بیان کردم. با این حال در لحظه ای که مردم توافق می کنند آماده نیستند که مطابق با آن عمل کنند. اکنون همه قدرت‌های بزرگ یا قدرت‌های غربی عدالت را کنار گذاشته‌اند و با هم متحد شده‌اند و اقدامات سختی را علیه فلسطینی ها انجام می‌دهند و صحبت از اعزام ارتش از هر سو به گوش می‌رسد. تصاویر مظلوم نمایش داده می‌شود تا بی‌عدالتی‌های انجام شده را به تصویر بکشند و گزارش‌های نادرست در رسانه‌ها نمایش داده می‌شود. روزی خبرهایی از وضعیت زنان و کودکان اسرائیل و وضعیت وخیم آنها می‌رسد. فردای آن روز معلوم می‌شود که آنها اسرائیلی نبودند، بلکه در واقع فلسطینی بودند. با این حال رسانه‌ها هیچ پاسخگویی در این مورد نمی‌پذیرند و هیچ ابراز همدردی به آنها نمی‌شود. این افراد به سادگی از قاعده شاید درست است پیروی می‌کنند. در برابر هر کس که مال دنیا دارد خاموش می‌شوند. پس از تجزیه و تحلیل به نظر می‌رسد که قدرت‌های بزرگ به جای خاموش کردن شعله‌های جنگ به دنبال شعله‌ور کردن آنها هستند. آنها مایل به پایان دادن به جنگ نیستند. پس از جنگ جهانی اول قدرت‌های بزرگ جامعه ملل را ایجاد کردند تا به جنگ‌ها پایان دهند، اما به دلیل عدم تحقق خواسته‌های عدالت و تلاش برای حفظ سلطه خود ناکام ماندند. سپس جنگ جهانی دوم اتفاق افتاد و گفته می شود بیش از 70 میلیون جان باختند. در حال حاضر در سازمان ملل نیز همین اتفاق می افتد. این سازمان برای برقراری عدالت در جهان، حمایت از مظلومان و تلاش برای پایان دادن به جنگ ها تأسیس شده بودند. اما همه اینها از واقعیت دور هستند. هر کس صرفاً به فکر منافی خود است. یک فرد عادی حتی نمیتواند عواقب زیانبار جنگ را که از این بی‌عدالتی ها حاصل می شود درک کند. با این حال تمام قدرت های بزرگ به خوبی از عواقب وخیم آن آگاه هستند. با وجود این که هیچ توجهی به برقراری عدالت نمی شود، هیچ کس حتی حاضر نیست به این موضوع توجه کند. در چنین شرایطی حداقل ملت‌های مسلمان باید به خود بیایند. آنها باید اختلاف خود را از بین ببرند و وحدت را برقرار کنند. اگر خداوند متعال مسلمانان را به بهبود روابط خود به اهل کتاب دستور فرموده است: تعالوا الی کلمة سواء بیننا و بینکم، بیایید به سخنی که میان ما و شما برابر است، و این اشاره به ایمان به خداست. پس چرا مسلمانان که همگی عقیده دارند نمیتوانند اختلاف خود را کنار بگذارند و متحد شوند؟ آنها باید در این مورد تعامل کنند و وحدت را برقرار کنند. این میتواند وسیله‌ای برای ریشه کنی بی‌نظمی جهان باشد. آنها باید با هم متحد شوند و صدای پرطنین برای احقاق مقتضیات عدالت و احقاق حقوق مظلومان در هر کجا که هستند بلند کنند. اگر آنها متحد شوند، در پشت صدای آنها نیز قدرت وجود خواهد داشت. در غیر این صورت
این دولت‌های مسلمان مسئول از دست دادن جان مسلمانان بی گناه خواهان بود. این ارشاد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باید همیشه به راهنمودهایی باشد که هم باید به ظالمان و هم به مظلوم کمک کرد. این نکته مهم را باید درک کرد. خداوند متعال به دولت‌های مسلمان نقل و شعور عنایت فرماید و آنان را قادر به اتحاد و برقراری عدالت گرداند. باشد که به قدرت‌های جهان عقل و درک عطا کند تا به جای این که دنیا را به سوی نابودی بکشانند، سعی کنند جهان را از نابودی نجات دهند. باشد که هدفشان ارزای نفس‌هایشان نباشد. آنها باید همیشه به یاد داشته باشند که وقتی ویرانی فرا می‌رسد، نیروهای خودشان در امان نخواهد بود. در هر صورت ما تنها سلاح نماز داریم که هر احمدی اکنون بیش از هر زمان دیگری باید از آن استفاده کند. برخی از خانواره‌های احمدی در غزه ویران شده‌اند. خداوند متعال آنها را حفظ کند. همه بیگناهان و مظلوم را در هر کجا که هستند حفظ کند. خداوند متعال حماس را عقل دهد تا موظف به ظلم و ستم بر مردم خود نشوند و در حق کسی ظلم نکنند. اگر مجبور به جنگ هستند باید طبق دستور اسلام این کار انجام دهند. دشمنی با قوم دیگر نباید ما را از عمل به عدالت دور کند. این فرمان خداوند متعال است. باشد که خداوند قادر به برقراری عدالت در هر دو طرف و برقراری صلح به قدرت‌های بزرگ باشد. نباید این گونه باشد که به یک طرف متمایل شوند و حقوق طرف دیگر را غصب کنند. خدا کند که مرتکب بی‌عدالتی و ظلم نشوند. خداوند متعال به ما توفیق دهد تا شاهد صلح و امنیت در جهان باشیم. بعد از نماز جمعه نیز 2 نماز جنازه را اقامه خام کرد. یکی از نمازهای جنازه یکی از اعضای متوفا حاضر در اینجاست. آیا تشییع جنازه رسیده است؟ این نماز جنازه دکتر بشیر احمد خان است. او اینجا در انگلستان در منطقه مسجد فصل اقامت داشت. زندگی می کرد. او چند روز پیش در سن 92 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می گردیم. و این نوه حضرت میر احمد رضی الله عنه و داماد امیر جماعت سابق استان سرحد حضرت قاضی محمد یوسف بود که هر دو از صحابه حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند. او فرزند محمود خاص خان پیشاور بود. آن مرحوم در اقامه نماز و روز مستمر بود و به خلافت بسیار اراده داشت. او به نیازمندان رسیدگی می کرد و فردی مخلص و با تقوا بود. تحت طرح نصرت جهان از زندگی خود را وقف کرد و همچنین برای کار در بیمارستان احمدیه در غنا رفت و مدتی فرصت خدمت در آنجا پیدا کرد. و پس از بازگشت از غنا این فرصت را پیدا کرد که همراه با سایر پزشکان احمدی در روستاهای نزدیک اسلام آباد پاکستان کمپ‌های پزشکی برگزار کند. در زمان حضرت خلیفه چهارم مسیح در بدء عزیمت به انگلستان وظیفه تهیه ترجمه و خلاصه خطبه‌های جمعه را نیز فعالانه انجام داد. او به قرآن کریم بسیار علاقه داشت. او مرتباً قرآن کریم را مطالعه و تدبر می‌کرد و ترجمه آن را نیز به فرزندان خود می‌آموخت. در دوران کودکی در زمان حضرت مسلم موعود رضی الله عنه فرصتی یافت که برود و مدت زیادی در قادیان بماند. بسیاری از کتاب‌های حضرت مسلم موعود را حفظ کرده بود. همینطور گزیده‌ها و اشعار زیادی از حضرت مسیح موعود علیه السلام حفظ کرده بود. او موسی بود. از او همسر، یک پسر و 6 دختر به یادگار مانده‌اند. دومادش دکتر مسلم دروبی میگوید او در اقامه نماز تهجد منظم بود. او فردی پاک و با ایمان بود.
او انسان صالح شجاع بود و به جماعت و خلافت علاقه فوق‌العاده‌ای داشت. درس گرانبهای عشق به خلفا از او آموختم. او آن مرحوم نیز علاقه زیادی به تبلیغ داشت. او هرگز از فرصتی برای انتشار پیام جماعت از دست نمی‌داد. آقای مسلم ادامه می‌دهد وقتی در سوریه و اردن بودم و به دیدار من می‌رفت، متوجه شدم که او خیلی زود با همسایگانم دوست شد و همچنین با نگهبانان و کارمندان ما ارتباط خوبی برقرار می‌کرد و احمدیه را به آنها آموزش می‌داد. همسرش زبیده میگوید در زمان حضرت خلیفه سوم مسیح به ایشان دستور داده شد که با طرح نصرت جهان به غرب آفریقا سفر کند و با اطاعت کامل بلا فاصله شروع به آماده سازی کرد. او آنقدر سریع آماده شد که حتی من را شگفت زده کرد. دختر من در آن زمان 2 ماهه بود، اما او گفت که من باید فوراً مقدمات را فراهم کنیم زیرا این دستور امام ماست. پس به همراه 4 فرزندانمان به ربوه رسیدیم و با حضرت خلیفة المسیح مشرف شدیم و راهنمایی گرفتیم. سپس به شهر بنو برگشتیم. درخواست تعطیلاتم را تحویل دادیم و شروع به دعا کردیم، زیرا در آن روزها محدودیت‌هایی از سوی دولت برای سفر به خارج از کشور وجود داشت. این هم دوران بوتو بود. با این حال به او اجازه داده شد و ما رفتیم. او برای رفع مشکلات ناشی از ناتوانی در اقامه نماز به جماعت به دعا مشغول شد. خداوند متعال آن مشکلات را به نحوی حل می کرد و توانست نماز را به جماعت بخواند. همسرش ادامه می‌دهد وقتی خدای متعال به ما امکان خرید ماشین داد، دوستانش را نیز به خود به مسجد می آورد و به خانه باز می گرداند. او بسیار خوشحال بود که این کار را برای آنها انجام می دهد. وقتی خانه نزدیک به مسجد فضل به ما دادند، او خوشحال شد که می تواند هر 5 نماز روزانه را در مسجد بخواند. او به دنبال هر فرصتی برای خدمت به ایمان خود بود. او هرگز فرصتی برای تبلیغ از دست نمی‌داد. او همیشه ایانه خود را به موقعی پرداخت می‌کرد. او همچنین به ما توصیه می‌کرد که همین کار را انجام دهیم. خداوند متعال رحمت و مغفرت خود را عنایت فرماید و فرزندانش را به فضیلت خود توفیق دهد که نیکی‌هایش را ادامه بدهند. نماز میت دیگر که غیابی است از وسیم بیگم، همسر دکتر شفیق سهگل است. شفیق سهگل امیر جماعت سابق منطقه ملتان بود. او به عنوان نایب وکیل و تصنیف خدمت کرد. او در سن 89 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. ما از آن خداستیم و به سوی او باز می گردیم. او یک موسیه بود. از او شوهر و 3 پسر به یادگار ماندند. شوهرش دکتر محمد شفیق سهگل می گویند همسرم نوه حضرت شیخ مشتاق احمد صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. او دختر مرحوم قاضی شیخ بشیر احمد لاهوری بود. او همچنین خواهرزاده سید ام وسیم بود. او به خلافت ارادت داشت و همیشه وفادار خلافت بود. نوه‌اش محی الدین می نویسد مادر بزرگم روحیه فداکاری زیادی داشت. او مقرر روحانی خزائن را می خواند. او در ادامه می گوید چون پدر بزرگم فداکار زندگی است، یک بار از مادر بزرگم پرسیدم که آیا او هم فداکار زندگی است؟ او در پاسخ گفت که خلفا گفتند که همسران فداکاران نیز فداکار هستند. عایشه عروسش که خواهر زادش هم هست میگوید عمم خیلی صمیمی بود و همه دوستش داشتند. در عهد لجنه زنان قول میدهند که جان و مال و وقت و فرزندان خود را فدا کنند. او نمونه‌ای در وفایی به این عهد بود. او در ادامه میگوید پس از ازدواجم او در بسیاری از مسائل به من راهنمایی اخلاقی کرد.
او همچنین ترجمه کلمه به کلمه قرآن را به من آموخت. سپس زکی عروس خواهرزاده میگوید عمم به فقرا کمک میکرد و زنی نمونه بود. او همه را دوست داشت. او هرگز با حرف شوهرش مخالفت نکرد. او یک خیرخواه بزرگ بود که همیشه آماده کمک به مردم بود. خواهرش نعیم جمیل میگوید او مثل مادرم مهربان بود. من در سن 50 سالگی بیوه شدم، ولی خداوند متعال به من کمک میکرد و من را راهنمایی میکرد و همیشه به من کمک میکرد و به من راهنمایی میکرد. او در ادامه میگوید او همیشه عبادت میکرد و همچنین برای احقاق حقوق بشر رعایت میکرد. او مسئولیت تضمین ازدواج برای بسیاری از دختران را بر عهده گرفته بود. او هرگز حتی یک روستای فقیر را پایین‌تر از خودش نمی‌دانست. او همیشه تمام تلاش خود را می‌کرد تا از هر کارمندی که نیاز داشت حمایت مالی کند. خداوند متعال بر او رحمت و مغفرت عنایت فرماید. باشد که فرزندانش را قادر سازد تا نیکی‌هایش را ادامه بدهند. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحمت کا سلوک فرمائے، ان کی اولاد کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.